حالا ببینم اون چیزی که مد میخوام رنگ هاشون رو دوست ندارم. این دقیقا مال رو تختی مونه دیگه، پرساتنه تیف دیگه، اینو میگم. خب بعد روشنم. سلام علیکم. اینجا رو ببینید سر راه باغ چای خیلی قشنگه، جای همه تون خالی. ولی این باری که اومدم موصول از اینو خریدم. بیا چای بخور ماما. تخم مرغا رو ببینید، محلیه، فوق‌العاده است. یعنی من تا حالا همچین کاکایی نخوردم. سلام به روی ماهتون، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. امروز میخوایم بریم رشت. من و سعید و آریسا داریم میریم، یه کاری داریم با هم بریم یه رشت گردی کنیم. با من همراه باشین تا آخر این ولاگ. هنوز خودم نمیدونم کجا قراره بریم و چیکار کنیم. بریم ببینیم که چی میگذره. ما اومدیم سمت خیابون فلسطین. ما رسیدیم رشت. الان اومدیم یه خیابونی اینجا هست، یه بلواری هست تو رشت که پر از پارچه فروشیه. اومدم یکم پارچه بگیرم، یه چند تا روبالشی خونه رو عوض کنم. بریم با هم دیگه پارچه فروشی. سلام. بریم. بریم داخل پارچه فروشی. فکرم اونجا چیزه. سلام. حالا ببینم اون چیزی که مد. خیلی مغازش بزرگه. طرحاشون رو دوست ندارم. این دقیقا مال رو تختی مونه دیگه. خیلی طرحاشون رو دوست ندارم. مرسی آقا، ممنون. این ولی جنسش فرق میکنه با اونی که اون مغازه دیدیم. میگه پرساتنه. تیف دیگه، اینو میگم. خب بعد روشنم هست. خوبه. حالا بازم اون سبز و آبی و اون پشتم هست. اونا اون ردیف هم هستن ولی نمیخوام رنگای تیره بگیرم. ولی این ملایم خوبه. آره این خوبه. این جنسشون هم خوبه. جنسش هم خوبه. حالا برم. جنسشون ساتانته. متر کمه؟ 178 مقابل شما هستن. مثلا همشون دونیم هستن. اون دو جنس. حالا دو تا مغازه رفتیم ولی فعلا از هیچ طرحی خوشم نیومد. حالا بچرخیم ببینیم باز میتونیم یا نه. حالا بریم اینجا ببینیم اینجا چی داره. سلام، خسته نباشید. رو بالشی میخواستم. همشون هم تضمینیه، نه رنگش میره نه قرص میره. آهار داره، آب بخوره نمیشه. اینا متریشن 105 تومن. من رنگ بندی هم دارم برای اسپورت داره. اینجوری رنگ بندی داره. دوباره این هم اسپورت، این کارا برای بالش رو. از این نرم. مغازه سومم رفتیم، اختلاف قیمتش وحشتناک بود. یعنی یه پارچه 30,000 تومان گرونتر از مغازه بغلی. بریم اینجا. آمادهش از پر. خب یه 2 تا لوت میکنید برای تختم چون همینه رو تختی. چرا برای بالش‌های دیگه نمیگیری آماده؟ بذار ببینم چی داره. حتما باید بدوزی. اینو 2 تا میبرم چون میکنن. الان اینا هر چی میبینی اینا رو بالشه. من روشن میخوام. روشن که خیلی زره آجه. ببین این یه تنه روشن. این یه تنه روشن. جان. ببین همین کاری که بهتون گفتم. آره. باش. اینم توصیه همون کاری که شما نگاه کردید. و گیر ندی. اون 2 تا که برای تخت، این 2 تا هم بگیریم برای اون بالش جدید.
سر پلنگی هم 2 تا مونده. نه پلنگی دوست ندارم. برعکس اتفاقا خیلی کنترل شد. حالا اینم به چیزای تختمون میاد. اینم این 4 تا رو میبریم. قرار شد که رو بالشی بگیم ولی دیگه اینجا آماده بود، ما آماده گرفتیم. آماده بهتره بود. دیگه آسایی نذاشت که من بدوزم چه خیلی در بیارم. خاصی هنر رو داشت. اینم جنسش نرمه، همون چیزیه که کتان نخه، جنسش خوبه. عالیه جنسش. قیمتش هم خوبه. دونه ای گفتین 65. جفتی 130. 4 تا یه رنگ گرفتیم. اینو برای مهمونیا، اینم که برای رو تختیمون. 2 تا رو تختیمون کلا این شکلیه. برای بالشش تعویض 2 کنیم. تا از این. اینم آره برای بالش. دست شما در نکنه. ممنون. سلام علیکم. دیگه نمیخواد بدوزم، همه آماده شد. خب دست شما در نکنه. مرسی. این که برای این کار این خرید قبله با 3-4 تا رنگ اونجا خرید. اونا الان متری هستن. باید بدوزی. آماده که کوچیکن آقا برام. اه. والا من میخوام متراژ بالا بگیرم. 12 نیست. این 12 تا باید بدی بیرون دوخت بزنن دیگه، درسته؟ مشکل کف نداره. میزنین دیگه. میبرم کفاشون. خوبه. متری چقدر نگفتید؟ 280 خریدی جدید متاسفانه چون یه ذره گرون شده. خرید قبلش هم که داریم 230 تومن. ماشش کنم. اکثرا پارچه و کار در و حلب و لوازم خلخالی نه. اصلا کلا گرمان جنه. از اون که خلخاله کلا پارچه فروشن. حالا 90% پارچه فروشن که به رشته بودیم شوربه ایران کنه فروتنه یا جیرده. آره نه ام لبی مسئله بزنه. خلخال همونجا که رفتیم یه محله بود. لنبر. آفرین. آره. تو جیبه دایی؟ آره. از آب کلیه راحت میده که کورم پوت پر. آره آب. 13 دونه کورم هور بود. مسئله بندیمه لبی مسئله. از نزانی بوم که مثلا واقعیت باید ولی چون بدادیم نه واقعا تجربه بکن لوه بخل سر کنی آب و خوی خیلی تاثیر خلاص سر کنی خورم. آره خیلی تاثیر خواهیه چون تا کت آبی و اینی مثلا حالاتی که بینی خاص که هیه. آفرین. ما یه از صبح تا غروب اونجا موندیم. من همونجا خیلی خوردم. نهار خوردیم، کباب خوردیم. من همونجا باور نمی‌کردم. اینم بگیم توضیح بدیم واسه کلیه من سنگ داشتم رفتیم اونجا که آب کلیه خلخال 10 کیلومتر خلخال میرسم تو محله کردنشین. بعد یه اینقدر لوله اینقدری بود. صف بسته بودن از اهواز از خارج یارو اومده بود. بعد منم باور نمی‌کردم ولی بچهای اونجا خیلی بچهای خوبی ان. واسه من غیر نوبت آقا می آوردن منم همینجوری می‌خوردم. بعد اومدیم تو راه من به سفیده گفتم که چیزی نشد پونه لفه کنم مسیره یارو آره. بعدش یه دفعه وایسادیم آش دوغ بخوریم غروبی یهو دیدم 2 تا کلیه هم با هم همزمان اینجوری قشنگ ویبره میزد باور نمی‌کردم. دیگه هیچ وقت سنگ آره. کلیه نگرفتی. پودر شد. اونجا زیاد بمونی خیلی زود گرسنه میشه. کباب خوردیم 2 بار کباب خوردیم، کباب گوشت و گوسفند اونجا اونجا. هشپریاس بالا یلاق شما. اصلا تعجب کردم دیگه از اون روز من باور کردم که واقعا الکی نیست میگن. حتی آب گرم واسه درد زانوم رفتیم سرین. بله. اونم واقعیته. من 45 دقیقه زانومو فقط گذاشتم تو آب. ماساژ دادم تموم شد. خلخال هم آب کلیه چیز هست که آب گرم هست که آب گرم کیویه دیگه. آفرین. آره. انشالله باید بریم ولی یه بار دیگه. دوباره انشالله. خب آقا تا زحمت کنی. خب آقا سعید با آقای فروشنده همزبان و دیگه با هم دیگه دارن کردی صحبت میکنن. چقدر قشنگ چیدن، چشم آدمو میگیره. ما دیگه چند تا روبالشی آماده گرفتیم 10 تا دیگه بریم. اینا بازم چیزای خوشمزه دیدن. زیاده. بس. خوبه. بامی هم از اینا بذارید. همشون؟
صدای پایینم بزن. آره. من اینو میخواستم، اینم بذارید. بس به قول من شکموها در همین دنیا به بهشت میروند. خوشمزه است؟ کشه؟ خب ما دیگه کم تو رشت من رفتم رو بالشی گرفتم و اینقدر همه جا شلوغ بود، ترافیک بود، تصمیم گرفتیم یه آقا سعید گفت بریم سمت فومن، کلا از رشت در بیایم بریم سمت فومن. حالا بریم ببینیم که هوا چجوریه. اگه هوا خوب بود، بارون اینا نبود که چون اونوری کوهستانی تر شد، رفتیم سمت ماسوله. حالا بریم ببینیم اصلا تا فومن تا کجا میریم دیگه. خب اینجا ورودی فومنه. آره خیلی قشنگه. یادته چند سال پیش اومدیم؟ قبلا چقدر تون می اومدیم ما. درخت هنوز سر جاشون هستن. درخت آخه ببین گلشو. ما تصمیم گرفتیم بریم ماسوله. اینجا رو ببینید سر راه، باغ چای خیلی قشنگه. البته اینجا یه هتل ورودیه، یه هتل قشنگه. آریسا دیدی؟ چقدر با نظم قشنگه. آریسا میدونستی اینا همون چایی هن که ما صبح دم میکنیم میخوریم؟ آره. برگشو میچینن، خشک میکنن. یادت رفتیم کارخونه چای؟ یاد میاد؟ پارسال رفته بودیم. پاییزه هم تموم شده. آره نمیدونم الان دیگه پاییزه دارم بهارم. خیلی قشنگه. درختای نارنج اونجا. این مدل باغش فرق میکنه. اونا اینجوری گرد بودن، اینا اینجوری مربع، ماره سطحشون صافه. چقدر قشنگه ترکیب اون رنگ و خونه آجوری تو باغ چای. خیلی قشنگه. الکی نیست که میگن گیلان همیشه بهاره. اینجا همیشه یه هوای نم و بارون داره دیگه سمت ماسوله. همیشه حتی تو هوای گرمم که میریم سمت ماسوله حتما اینجا خنک‌تر از همه جاست. چقدر جالب که هنوز اینجا برگ درخت‌ها سبزه، هنوز همشون برگا چیز نشدن. با اینکه ارتفاع خیلی جالبه، هنوز جنگل رنگی رنگیه. خوبه که حالا ما خودمون بچه شمالیم و همش جنگل دیدیم، اینقدر برای ما جذابه واقعا. اینکه اصلا هر جا فرق میکنه زیباییش با جای دیگه. گیلان این خونه‌های لب رودخونه رو نگاه، خدای من اینقدر مسیر قشنگه، یعنی من همش فقط گفتم وای خدای من. بریم این آبشارا رو بهتون نشون بدم. اینجا رو ببینیم. من تا حالا پاییز ماسوله نیومده بودم. خیلی قشنگه خدای من. وای صدای آب و رودخونه رو. خیلی قشنگه اینجا، خیلی قشنگه. خیلی قشنگه. جای همتون خالی. حیف که نمیشه رفت دیگه، وگرنه حتما میرفتم اونجا.
رسیدیم ماسوله. هوا بارونی نیست ولی خوب خنک و سرد دیگه. دما 6 درجه. خطرناکه. کلانتریش هم بالاست. حالا آریسا هم سویشرت پوشیده بود هم کلا و کاپشن هم آورده بودیم. خب نمیدونستیم میخوایم بریم ماسوله که جان الان میاد. ملی ثبت. سال 54 آره. جزء چیز دیگه یونسکو. بیا. اینا بودجه دارن دیگه برای آمادانی. چی کاکاه؟ آره دوست دارم. یا چه بویی پیچیده. سلام خدایا هیچ نیوردیم اینا بخورن. داره میخوره کفش تو. من از هله میرم یو توی سر موقع کی بستنی میگیره؟ خیلی ممنون. سلامت تصمیمتو گرفتی چی بگیری؟ آها فکر کنم از اینا بهتره. بالاخره پیداش کردم. هیچی نگرفته؟ نه فعلا موندیم دیگه. یه دونه همش بود بره اینجور چیزانا.
این فندقه؟ باری که اومدم موصوله از اینو خریدم. اولین بار سالر فکر کنم دوم راهنمایی بودم. واسه موهای خودم گرفتم. بعد همش موامو میذاشتم توی این زیر مقله میرفتم مدرسه. من که هتبند دارم. هتبند نیست آریسا، همه این موها میره توی این. برای عریضا گرفتی؟ آره اینم دستکش چند دوست داره. آره اینم برای علیرضا که نیومده. اینو ببینید چه قشنگه. خدا آریسا خلاصه یه چیزی خرید. الان میشنوی صدای منو؟ آره فقط یه ذره گنده نمیشنم. کلات هم بذار. الان میشه بگم بیا آریسا جان. تاریکه. آره آرزو یه دونه از این عروسک رو بگیر. از این عروسک رو نگاه کن. میشه 4 تا وسیله. واقعا اشکال نداره. مثلا سیرم نهار نباید میخوردیم. خیلی نهار ولی یه چایی این هوا میچسبه. آره چقدر اینجا سگ داره. آره چایخانه سنتی منم یه ذره این پایین بگردم. راه دور نریم مامان. باشه نیفتی پایین. ممنون. سعید جان میتونی چای بریزی؟ بیا چای بخور مامان. بیا یه چایی بخور گلوت نرمه. خب آریسا اینو انتخاب کرده. میخوای شبا کوکش کنی بذاری رو پاتختی بخوابیم؟ از این چوبای ژاپنی میخوای غذا میخورن. این نمکتونن درسته؟ یا طرحشن؟ نه نمکتونن. چقدر جالب، چه خلاقانه. نه نمیخوام، چیز این نیست. کلاسیک نمیخوام. من فقط یه چیزی میگم. چه قشنگه. میخواستم بخرم از تو. جاله. این قندون اونا رو با قاشق درست کردن. چقدر اونا جالبه. چنگل قاشق. ازش با سنگ. هم بیشترشون خب صنایع دستی هن دیگه. یه سری هم با خود. یه سری هم. مرسی آقا ممنون. تخم مرغا رو ببینید محلیه. فکر کنم دیگه هممون موصوله اومدیم و موصوله رو دیدیم و میدونیم که بالا پشت بوم هر خونه ای میشه حیات خونه همسایه بالایی. الان نگاه کنید وای من یه ذره ترس از ارتفاع دارم. خیلی وحشتناکه. سیلبند رو نگاه.
اون وسط تمام این گذرایی که سیل میاد سیل بنزن. میدونین که ماسوله خیلی سیلگیره و سالهای قبل خیلی کشتم داده. یادته یه معلمی بود بر سر خانومش مرد تو سیل. یخ کردی؟ نه اینجا دیگه فکر کنم الان 2 درجه است، 1 درجه. آره خیلی سرده. رودخونه رو از همه طرف رودخونه داره، اونجا رو ببین اون آبشار رو. آره دیگه. چون نمی چه رودخونه. بریم پایین؟ آره بریم اون بر. یه فیلمی هم اینجا درست کردن که اکبر عبدی رئیس پاسگاه بود، شیرعلی قسام بود، قد بلند سرباز بود. یادم نمیاد سعید. زن رئیس پاسگاه میرفت سراغ معلم، بعد تمام مدرسه رو به هم ریخت با سربازا. ماسوله. آره. من ندیدم. فیلمش بعد از ما انقلاب بچگی بودیم، ساختن. ما بچه بودیم. آره. خوب من ندیدم. فیلمش رو مثلا بعد از انقلاب ساختن ولی جریانش مال قبل از انقلاب. مثلا زن رئیس پاسگاه ویران کرد مدرسه رو، پرونده ها رو میریخت. آقا چرا مثلا جالب ندیدم. بچه‌مو تو گوری سرود راه نمیدی؟ خیلی بال. سربازشون 2.5 متر قد داشت یکی. اینجوری دنبال زن رئیس پاسگاه میومد. سلام خانم، کاکا داری؟ کاکا داری؟ بوش از اون بالا، یعنی ما هی پرسیم. آره میخوایم بخوریم. آره زیاد اون تکون میده میریزه. آره. ممنون، مرسی. اولی از من مرسی. بچه کاکاش فوق‌العاده است، یعنی من تا حالا همچین کاکایی نخوردم. خیلی خوشمزه است، قشنگ مغز داره، فوق‌العاده است. مثل اینکه اینجایی که رفتیم معروفه کاکای این خانم، معروف ترین کاکا رو تو ماسوله این خانم درست میکنه. حتما اومدین بهتون پیشنهاد میکنم بگین، خیلی خوشمزه است، خیلی خیلی خیلی. آریسا یا نمیخورم نمیتونی بخوری؟ آریسا کو؟ یعنی من آریسا تو آریسایی؟ انقدر رطوبت اینجا بالاست، رو تمام سنگ و سیمان و همه جا خزه بسته. واقعا قشنگه. خوب دوستای عزیزم، ما دیگه اومدیم خونه دیگه. الان ساعت حدود 6:30 غروبه، هوا تاریک شد، خیلی خوش گذشت. امیدوارم که شما هم این سفر ماسوله رو دوست داشته باشید. ما الان باید آماده بشیم، امشب باید سمنو بپزیم. مرسی از نگاه های قشنگتون، ممنون که تا آخر این ولاگ همراه من بودید. مرسی از قلبای مهربونتون که با لایک و کامنت همیشه ولاگای منو همراهی میکنید. اگه تا الان کانالمو سابسکرایب نکردید، خوشحال میشم که سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا هر وقت که ولاگ گذاشتم پیامش براتون بیاد و بتونید ولاگامو ببینید. تا ولاگ بعدی، خدا نگهدارتون باشه. شبتون بخیر.